اینه که من حق میدم به جوانان. حق میدید بهشون بله 100%. که مثلا توقع داشته باشن از پدر و مادر. اگه توقع نه از تنها پدر و مادر، توقع از همه چیز، از مملکت باید داشته باشه. همه چیز. اولا این روزا هرچی انتقال بیدی با این وضع اقتصادی همه ناراضی هم میگن کم گذاشت. بارها پیش خودم فکر میکنم خب حالا من دارایی دارم، آپارتمان دارم، برم بشینم تو آپارتمانم راحت زندگی کنم، ولی بعدش چی؟ یک انسان تنها، یک انسان بیخود. پس چه بهتر که آدم سعی کنه واقعا خانواده رو حفظ کنه. خانواده چیز بسیار خوب و عالی هست. کات میدی یا 3 2 1 بره. شما مهمترین ارثی که از خودتون به جا گذاشتید برای آیندگان بچه‌ها چی بوده؟ من فکر کنم این سوال یه مقدار نیاز به تفکر زیاد داره، ولی چیزی که مهمه توی زندگی و به ارث بماند برای بازماندگان، محبت، عشق و علاقه و همدلی که باعث انسجام در خانواده میشه و این یک رمز موفقیت و پیروزی برای کانون گرم خانواده است. حالا مسائل مادی هم هستش که مکمل این قضیه است، ولی رکن اصلی که سرفست به این مطلب قرار میگیره همون که عرض کردم، محبت، علاقه، عشق و صمیمیت واقعی و قلبی خانواده. چقدر مسائل مالی مهمه توی مسائل مالی مهمن، چون یه نیازه به هر حال. توی جامعه، توی زندگی نیاز هستش. هر چیزی به اندازه خودش به هر حال نیاز هست در جامعه. مسائل مالی اهمیت داره ولی نه رکن اصلی. وقتی که اون مقوله‌ای که عرض کردم وجود داشته باشه، مسائل مالی هم ساپورت میشه. من با یکی صحبت میکردم، البته گفتن فیلمم نذار، گفتن که هر چقدر بیشتر خونه و ملک و مغازه و برای حالا فرزندان باشه، اگر همون چیزی که گفتی تربیت و خوب محبت عشق و اینا نباشه، میگن چرا کمتر نذار. حالا هر چقدر بیشتر باشه بازم میگن چرا کمتر نذار، چرا کمتر برای ما چیزی نذاشت اون حالا پدر و مادره. این چی؟ یه چیزی عرض کنم خدمتتون. همیشه ارث و میراث باعث موفقیت بازماندگان نمیشه. چه بسا بعض از فوت بزرگ خانواده همون ارث و میراث باعث یه سری اختلافات و ناراحتی‌های بین اعضای خانواده بشه که تجربهش من دارم به وضوح. ولی این مطلبی که گفتم، محبت، علاقه، همدلی، اگر اونها باشه، این مسائل اقتصادی هم که میمونه بعد از فوت به اصطلاح پدر یا بزرگ خانواده کمک میکنه به رشد خانواده. ولی اگر اون فاکتورهای اصلی نباشد، عرض کردم باعث اختلاف، جدایی و مسائل حاد میشه. یه واقعیتیه که شما باید بپذیرید و من عین خودم باش برخورد کردم و اینه که اگر فاکتورهای اصلی نباشد دچار مشکل میشه. حالا گفتید از فرزندان بیشتر، برای دوستان، آشنایان از خودتون به نظرتون چی باقی میمونه و حالا جامعه؟ به اون فکر کردین؟ ببینید کارهای خوب، نیک، کار نیک، انسان اگه بتونه تو زندگیش دست یکی رو بگیره تو شرایط سخت، این خیلی ارزش داره. تو شرایط سخت، وگرنه تو شرایط عادی خب همه کسی به کسی هم نیاز نداره. ولی اگه انسان بتونه هر کسی، چه فامیل، چه دوست، چه همسایه، تحت شرایط سخت بتونه یاری بکنه، این به یادگار میماند. ارزشمند. خیلی ممنون. خواهش میکنم، خوشحال شدم. من 4 تا بچه دارم که 3 تاش تو انگلیسه، 4می هم فرستادم، ولی به همکاری برادراش اونا کمک کردن. الان هم 4 تاشون تو انگلیسم و زندگیم اینه که بتونم بچه‌هام خوشبخت هستن، خوشبخت‌تر بشن. هر چی هم دارم مال بچه‌هام. یعنی مهم نیست مالی باشه یا اخلاقی، هر چیز. زندگیم مال بچه‌هام. کامل فدا کردید. آره. که
همه چیمو فدای بچه هم ارث بکنم. شما برای بچه هم موفقیتی که گفت. بله، بچه هم دوست دارم و زندگی من برای اوناست و ایشالله که میتونم کاری بکنم خوشحال بشن، هرچند تا حالا اونا منو خوشحال کردن. مرسی. خب دیگه خب شما بفرمایید. کجا رفتی؟ من نمیخوام عکس من خب نه همین گوشه. نه دیگه ممکنه کج بشه عکس من بیفته. نه نه بفهم. این دیگه نه. خب بپرس سوال من جواب. حالا یه توضیح بدم. خانم گفتن که نمیخوام تصویرمون گرفته بشه، حالا فقط صدا داریم. باشه. به نظر خودتون خب مهمترین ارثی که بعد از شما برای دیگران، حالا فرق نداره فرزندان باشه، برادر، خواهر، جامعه، چی میمونه از شما؟ والا به نظر من اون یه خورده رفتاریه. نزدیک. به نظر من اون رفتاری که آدم در طول زندگیش داره، اون کاری که انجام میده که میشه الگو، حالا یا میتونه خوب باشه یا میتونه بد باشه، ولی خب تو زندگی باید ببینید چه جور شخصیتی هستی. یه شخصیت مقاوم هستی، یه شخصیت جدی هستی، یا یه شخصیت بیخیالی هستی تو زندگی. مثل خود من یه شخصیت کاملا جدی و انعطاف ناپذیرم و تو زندگیم هر قدمی که برمیدارم میدونم چه جوری باید باشه. شاید این الگوی بچه‌های من بشه، الگوی خانواده‌ام بشه. خیلی هم خانواده دوستم، وابسته به خانواده زیاد هستم، با وجود که استقلال مالی دارم و شاید خیلی شرایط پیش می اومد که آدم حتی بخواد همسرش رو رها کنه، خانواده رو رها کنه و با اون وضعیتی که داره بتونه زندگی خوبی داشته باشه. اما نه، من خیلی وابسته به خانواده هستم، چون معتقدم خانواده همه چیز یک انسانه. بارها پیش خودم فکر میکنم خب حالا من دارایی دارم، آپارتمان دارم، برم بشینم تو آپارتمانم راحت زندگی کنم، ولی بعدش چی؟ یک انسان تنها، یک انسان بیخود. پس چه بهتر که آدم سعی کنه واقعا خانواده رو حفظ کنه. خانواده چیز بسیار خوب و عالی هست دیگه. خب سال بعدی اخلاقی گفتید، مادی هم مهمه به نظرتون؟ مادی هم خب اگه پول داشته باشی که برای بچه‌هات بذاری که خیلی خوبه. اگه شما پول داشته باشی برای بچه‌ت بذاری بهتر نیست تا اینکه مثل من و شوهرم که نه پدر من چیزی برای من گذاشت نه پدر اون. باید خب به نظرتون ما باشه. من که به اینجا رسیدم با چه تلاش و زحمتی و با چقدر زحمت کشیدن به اینجا رسیدم. اما خیلی هم میبینم راحت ازدواج میکنن، آپارتمان هدیه میگیره از پدرش و یه زندگی خوبی داره، ولی خب اون تلاش اون بدبختیایی که آدم تو جوونیش کشید، الان دیگه پیر شدم دیگه. الان دیگه خب آدم پیر شده دیگه. من الان 62 سالمه دیگه. مثلا دوست داشتم شاید تو جوونیام یه سفر خارج از کشور برم، ولی نمیتونم. الان میتونم، ولی خود الان من 62 سالمه دیگه، نمیتونم اون حس و حالی که زمان جوونی داشتم الان داشته باشم. خب سال بعدی یکی میگه من آخر عمر آپارتمان ملکامو میبخشم، نمیخوام چیزی برسه به نه، من واقعا چون سختی کشیدم برای رسیدن به این چیزی که دارم، تمام به بچه‌هام میدم. من 2 تا بچه دارم و دوست ندارم بعد از من بگن پدر و مادر به فکر ما نبود. چرا؟ من چرچی دارم به 2 تا بچه‌م میدم. خیلی هم عالی. آره. امیدوارم که عمر طولانی داشته باشید. مرسی پسر گلم، ان شاءالله تو بهترین چیزی که دارین رفتار درست، اخلاق درست، بهترین سرمایه است. مالی یعنی اونایی که میگن پدرامون برامون مالی چیزی، یعنی ارث گذاشته، بیشتر مالی مهمه؟ نه، بچه‌ها رو از نظر فکری اگه غنی بار بیاری و پر باشن، خواستشون خودشون میتونن خودشون رو جمع کنن. خب ما هم در کنارشون همیاری باشون میکنیم، هرچی هم هست تعلق به اونا داره. مهم اینه که ما بتونیم تو کانون و خانواده یه تربیت درستی به اینا بدیم که اینا آینده رو خوب بسازن. خودش سرمایه است. حالا ما هم اگه داشتیم چیزی بهش که نام میده مال خودش، ولی بهترین همون تعلیم و تربیت درست تو اولویت. خب یعنی شما قطعا دیگه و 100% همون رفتاری گفتید، یه رفتار خوب اولویت با اینه، چون اون رو میتونن راه رو پیدا کنن. مثلا چی کار کردید تو این هیچی ایامی که ما سعی کردیم که به قول معروف توی رفتارمون، کردارمون، عملمون، گفتارمون صداقت و سادگی رو داشته باشیم و بچه‌ها رو سعی کنیم عصبی بار نیاریم، پرخاشگری بار نیاریم
بتونیم تو مسیر صحیح اینا رو هدایت بکنیم. چون تو 8 سال اول اگر ما بتونیم شخصیت اینا رو شکل بدیم که اصل کاره، دیگه میرن برای مسیرهای بعدی. یعنی بهترین مسیر تعلیم و تربیت تو 8 سال اول کودکی. ما باید مواظب و مراقب باشیم. کار ما هم آموزش تربیتی و بیشترم شنونده باشیم تا گوینده. یعنی اگه بچه 10 تا کلمه خواد بگه 9 تاشو بگی، یکیش من بگم. باید و نباید و بکن و نکن ما نباید داشته باشیم. میگن بهترین اصول تربیتی که خود فرد مثلا نگه کتاب بخون، خودش کتاب بخونه، خودش اون کار رو انجام بده که حالا فرزند. و اصلا یه چیز دیگه، ما اصلا بچه‌ها رو درس خون نباید بار بیاریم، ما باید کتاب خون بار بیاریم. خب بهترین روش اینه و بیشترم بذاریم او صحبت کنه، ما از اونها باید بیاموزیم. نه که ما همش با چیزای پشت سرمون همش بخوام روی اینا پیاده کنیم، چیزی هم نداریم برای گفتن. کمک کنیم مسیر خوبی مسالمت آمیز بریم جلو که انشاءالله آینده مملکت هستن، آینده جوان‌ها رو بسازن. درسته. پس شما اون دیدی ندارین که بعضیا مثلا 70 سالشون میشه میگه آره من برای بچه‌ام 2 تا خونه و 2-3 تا باغ و ماشین و مغازه گذاشتن دیگه براشون بس. شما رفتاری. ببین من بیشتر اولویتم رو رفتاری، چون تعلیم و تربیت اصول از اولیه زندگی هر پدر و مادره. پدر و مادر شدن خیلی آسونه. شاید نتونم جلو این بگم، معذرت میخوام. یعنی هر کسی میتونه با یه رابطه جنسی بشه پدر و مادر، ولی آیا حیوانات جمع. بله آیا این ظرفیت پدر شدن، ظرفیت مادر شدن داشته؟ اصل اینه. حالا که این بچه فرزند آورده میتونه به پرورش بده یا نه؟ یه تخمی تو گیاه تو زمین کاشته دائمی بکشتش بیان نگاهش کن ریشش در چه حاله. نه تو باید آبیاریش کنی، پرورشش بدی که رشد صحیح و محیط امنی براش درست کنی در خونه آغوش گرم که بتونه بیاد در آغوش. بهترین چیزی که از یه انسان بعد از فوتش هست یک فرزندان سالمی، فرزندان که به کار جامعه بخورن و کمک جامعه کنن و هیچ وقت چشمداشت به مال پدر نداشته باشن. چون اگر چشمداشت به مال پدر داشته باشن اینا به طور نرمال بگذاریم از به طور نرمال سطح توقع بیجاشون میره بالا. یکی دوم این که هیچ بعضی هم هستن خب مال پدر که بهشون میرسه توسعه میدن و یه عده سر کار میبرن، صاحب زندگی خوب میشن و حتی یه عده صاحب زندگی و نونو و آینده میکنن. پس به نظرتون بدم نیست که از یه چیزی بمونه؟ اگر فرزند صالح باشه. شرطشون فرزند صالح باشه. اگر پناه با خدا ناصالح باشه، اگر تریلیاردها هم براش بذاره نابود خواهد کرد، در عرض 1-2 سال نابود خواهد کرد و شاید خودش چون مست شده از این ثروت ممکنه خودش هم از بین بره. اون ثروت خوبه پدر بذاره که پسر ازش استفاده کنه و استفاده مثبت کنه و به دیگران برسونه، از نظر کاری نه از نظر مالی. حالا بعضی ها ممکنه ضعیف باشن، یه کمکای اصطلاح نقدی یا غیر نقدی هم به اونا بکنه، اشکالی نداره، ولی سعی کنه نهایت کار ایجاد کنه. الان در حال حاضر مملکت ما بیکار زیاد داره، باید کار ایجاد کنه، باید دولت این زمینه رو بسازه، واقعا بسازه، نه سوء استفاده کنه، بسازه تا جوونا برن سر کار. حالا پسر دختر این همه ما تحصیل کرده داریم توی این مملکت و بیش از 70-80 تحصیل کرده داریم. حالا زمان شاه ممکن 10-15% ما تحصیل کرده داشتیم، الان 70-80% تحصیل کرده دختر و پسر داره و همه بیکار و اینا معضلیه برای حکومت، برای دولت، برای جامعه، برای پدر مادرها حتی. بیشتر تایمشون با پدر مادر هستن، برای اون معضله. بسیار برای خانواده معضله.
تو هر خونه 2 تا 3 تا لیسانس و فوق لیسانس و دکتر و مهندس کارم نیست. باز میگو بی سواد ولی الان با فوق لیسانس و دکترا کار. بله. و معضل جامعه ما اینه. و اینکه ابتدای ویدیو گفتید که مهمترین و بهترینش اینه که اون فرزنده از من باقی میمونه که حالا با کارهای مثبت و خوبش انگار ارث من هست که میرسه برای جامعه. اون فرزنده هست. درسته؟ 100% فرزند صالح خود قرآن میگه یه گلیه در بهشت، یه گلیه در بهشت. فرزند صالح و سالم و کاردان و مثبت، اینا هم نه فقط برای خانوادهش، برای جامعه هم مثبت. بله دقیقا. خیلی ممنون. سپاسگزارم. به نظر من بیشترین چیز اعتبار و در واقع اعتبار و شخصیتی که برای یک فرزند برای پدرش مهمه اینه که اعتبار و آبرویی که براش گذاشته باشه. اینکه گرفتاری‌های مختلفی برای پدر برسه، از پدر بهش شامل بشه، واقعا براش فاجعه است و بیشتر آبرو و شخصیت و بزرگواری که به فرزند میرسه، این به نظر من ارزشمندتر از مسائل مالیه. البته این بود برای دوران واقعا شرایط مختلف بدی هم شده برای جوانان، امید توشون متاسفانه از بین رفته و اینجا امیدی ندارن با اینکه تحصیلات بالایی هم داشته باشن، ولی انگیزه و برای ادامه پیدا کردن سر بهترین کارم برن متاسفانه اجاره خونه‌شون نمیتونن بدن. و ما دوستدار نوه هستیم ولی متاسفانه جوانان اصلا نوه فراری هست. آره میگن اینقدر دغدغه‌مون زیاده، حالا یه بچه‌ای هم بیاد دیگه بدتر میشه. بعد اینکه گفتید از مسائل مالی مهمتره اون اعتبار و آبرو و شخصیت. اون مهمتره، یعنی مسائل مالی خب گفتید مهم هست. چه حد مهمه؟ مثلا یکی همون اعتبار براش میذاره ولی میگه برای ما کاش حالا یه خورده مال و ملال هم میذاشتن که یه خورده زیر دست و بالمون بگیره، رشد بکنه. یه مشکل شده برای همه، مخصوصا بازنشسته ها قدیمی ها، اکثرا پدران بازنشسته شدن و واقعا نمیتونن با مبلغ بازنشستگیشون زندگی خودشون هم نمیتونن بگذرونن، چه رسد بخواد به بچه ها برسن. بعد به نظرتون بعد خودتون با نام و یاد چیش از شما یاد میکنن فرزندان؟ فقط براشون پاکی و آبروریزی نداشته باشیم، بدهکاری نداشته باشیم و هر جا اسم پدرشون برده بشه به خوبی یاد برده باشه. همین که بگن فرزند فلانی هستیم. حالا من مثلا تولید کننده بودم، پرسنلی کسایی که با هم کار میکردن همیشه سعی کردم چیه راضی باشم و حتی ببیننشون بچه ها مثلا تا اسمش یاد اسم منو بشنون، حداقل یه ذکر خیری بشه و این خودش ارزش داره برای من. خیلی متشکرم. خواهش دارم. استادای بزرگ آقای جناب سامی بزرگ در واقع این درمونگاه بودن، درمونگاه آریا. بسته شد درمونگاه. بله. حالا من جناب آسیایی هم از بازنشستگان آموزش پرورش هستند و آموزش پرورش که باید خوب صحبت کنیم. ما بازنشسته دانشگاه علوم پزشکی هست. خب میخوایم بفهمیم این ور وجهش بهتره. بله. به نظر خودم خدمتتون عرض کنم هیچی بهتر از اخلاق و رفتار نیست چه بره، وگرنه مال برای هیچ کسی موندنی نیست. من اگر مالم انتقال بدم، اولا این روزا هرچی انتقال بدی با این وضع اقتصادی همه ناراضی هم میگن کم گذاشت. یکی در مورد ولی اخلاق و رفتار روش زندگی کردن فکر کنم چون حدوداً میتونم میگم تو زندگی تقریبا از نظر خودم موفق بودم، سعی کردم بچه‌هام یه سرمشق از من گرفته. یکی میگفت که هر چقدر ما بیشترم بذاریم، میگن مثلا 4 تا خونه بذاریم میگه چه 6 تا. بله همین حرفم همینه، میگم که هرچی هم بذاری میگن چرا کم گذاشته رفت. بعد مثلا حالا یکی کم بذاره نمیگن کاش
بابای ما هم مثل عمومون بیشتر برامون میذاش راحت‌تر بوده. آقا بعد از مردن خیلی در مورد ارث و میراث خیلی حرف و حدیثه. چه کم باشه چه کم باشه چه زیاد باشه، ولی کم او به نظر من او که کم میذاره میگن خب نداشت، میگن نداشت، چیزی هم نداشت. خود بچه‌هاش میفهمن یا مثلا یه کارمند بازنشسته‌ای بوده از کجا بیاره، یا مغازه‌دار یا بازاری یا نمیدونم تاجر که نبوده، میگن خب به هر حال یک کمی گذاشته تمام شده رفته، همین که داشته گذاشته و رفته دیگه. ولی تا اونجایی که زمانی که زندگی می‌کرده بچه‌ها رو بزرگ کرده، تحصیل کردن، دانشگاه رفتن، حتما ازدواج کردن، جهاز داده، مثلا کمک پسرش کرده و فلان اینا. ولی در کل هیچی بهتر از اخلاق و رفتار نیست که آدم بتونه یه کاری بکنه بچه‌هاش اخلاق و رفتار رو یاد بگیرن یا دور بریاش. یکی دیگه هم میگفت که ما تو محله‌ای که هستیم بعد از حالا پدرم بعد 90 سال 95 سال فوت شد، همین که سلام علیک دارن و میگن خدا رحمتش کنه عالیه، یعنی یه آبرو برامون گذاشت. واقعا همینه. من سعی کردم دوست پیدا کنم، به همه میگم سعی کنید دوست پیدا کنید. من یه بانکی بودم، مشتری مداری بازاریابی رو به همکارا میگفتم ولش کنید، میدونی چی کار کنید؟ مردم دار باشید. شعارمیه مردم دار. دوستا هم میگن تو خیابون منو میبینن همه با من احوال پرسی میکنن، میگن تو چند تا دوست داری؟ میگم الهی شد. خیلی عالی. سپاس از شما. متشکرم. برای دولت که نیست. نه. حرفای بد بزن. خیلی عالی. یه سوال داشتیم ما از دوستان پرسیدیم. بله. اینکه به نظرتون بزرگترین ارثی که از شما باقی میمونه بعد از شما، حالا یا برای فرزندان یا بقیه، فکر میکنید چیه؟ حالا ارث اگر بستگی داره که چجوری معنا بکنه. اگر ارث مثلا اموال باشه یه چیزیه، اگر فرهنگ باشه یه چیزیه. حالا منظور شما از ارث چی هست؟ به نظرتون چی باید باقی بمونه از مثلا یه شخص پدر و مادری که 70 80 90 سال 100 سال عمر میکنن، حالا برای اصلا دیگر تنها چیزی که برای از پدر و مادر میمونه اگر چیزی داشته باشن اموالشون هست، یا خونش هست یا باغش هست یا زمینش هست، هر چی هست برای بچه‌هاشون میمونه دیگه. یعنی معتقدید که همه چی برای فرزندانمون میمونه. وقتی ما میریم دیگه طبیعتا میمونه دیگه. معتقد واقعیتی هست. براتونم مهم هست که مثلا بگن ای کاش بیشتر برامون میذاشت، چرا مثلا بعضیا فرزندان به اندازه گذاشتیم که دیگه اینا رو نگن. نمیگن. یکی میگه اقدم بذاریم باز یه بله اونا این حرفا رو میزنن. بچه‌های دور زمان زیاده خواه هستن بیشترشون متاسفانه. یعنی نسل جدید اصلا با نسل‌های ما 360 درجه فرق می‌کنه. یعنی اینها شاید خیلی بیشتر از ما میدونن، خیلی چیزها رو بیشتر از ما میدونن، حقشون هم هست که بدونن، ولی ماها خب توی نسل دیگه هستیم، توی جای دیگه یه نسل دیگه بزرگ شدیم که اصلا فاصله زیادی هست. اینه که من حق میدم به جوانان. حق میدید بهشون بله، که مثلا توقع داشته باشن از پدر و مادر. اگه توقع نه از تنها پدر و مادر، توقع از همه چیز، از مملکت باید داشته باشن. از همه چیز. پدر مادر که دیگه یه وظیفه انسانی هر بچه چیز هستش. بعضیا میگن نه باید دست رو بذار رو زان و خودت بلند بشی، پس این شعاری. اینا بیشتر شعاره. الان تو این دوره زمانه فرض کنید جناب عالی بخوای زن بگیری نیاز به حمایت دارم. نیاز به حمایت داری. پدر مادر اگه حمایتت نکنه 100 سال نمیتونی. چون دخترم که بخوای بگیری، دختر اون زمانی که فرض کن من ازدواج کردم هیچ در وسط نبود. من یه کارمند ساده بودم، ازدواج کردم، خانه‌ام برداشتم بردم اصفهان، تازه یه خونه اجاره کردیم، یخچال خریدیم، هیچ چی نداشتیم. ولی الان جوانای این دور زمانه همه چیز رو اول میخوان، میدونی؟ تو لول 1 میخوان که شروع بکنن. آره میگه از اون 1 مکان نیست، لول آخره. نه یعنی میگم تاپ باشه براشون. آره اینجوری شده. به نظرتون درسته یا غلط؟ والا نمیتونم بگم درسته، نمیتونم بگم غلطه، ولی خب چون وضعیت فعلی مملکت ما جوریه که نمیتونیم بگیم. میخوان دیگه. فرض کن یه دختر که میخواد بیاد تو خانواده شما، خب تو خونه خودش همه چی داشته،
میخواد تو خونه تو که بیاد بهتر از خونه پدرش باشه. متوجه؟ یا برعکس قضیه مثلا پسر که میخواد زن بده. اینه که طبیعیه. توقع درستیه به نظرتون یه دختر میگه من دوست دارم بهتر از خونه پدرم باشه جایی که میرم؟ در هر صورت کسی رو بخواد داره. به نظرم درست. خیلی ممنون. قربونت. متشکرم. خواهش ممنون از می‌کنم. شما.